أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. این سریه عبدالله بن رواحه در ماه شوال سال 6 هجری به سوی اسیر بن رزام در خیبر رخ داد. در تفسیر آن آمده است که پس از قتل ابو رافع سلام بن ابی حقیق، یهودیان اسیر بن رزام را به عنوان امیر خود برگزیدند. او در میان یهودیان ایستاد و خطاب به آنان گفت: به خدا سوگند هرگاه محمد به سوی یکی از یهودیان رفت یا یکی از یارانش را فرستاد، در هر آنچه اراده کرد موفق شد. اما من کاری خواهم کرد که هیچ یک از همراهانم نکردند. یهودیان پرسیدند: چه قصدی داری؟ اسیر بن رزام گفت: من به سوی قبیله غطفان می روم و آنها را گرد هم می آورم و سپس به سوی محمد حرکت کرده و به خانه اش وارد خواهیم شد. هرگاه کسی به خانه دشمن خود وارد شود و حمله کند، تا حدودی در هدف خود موفق می شود. یهودیان گفتند که فکر تو بسیار نیکوست. پس او به سوی غطفان و دیگر قبایل رفت و شروع به گرد آوردن آنان برای نبرد علیه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم کرد. هنگامی که این خبر به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم رسید، ایشان برای روشن شدن حقیقت این گزارش عبدالله بن رواحه را با 3 تن دیگر در ماه رمضان به طور پنهانی فرستادند. در شرح این ماجرا حضرت میرزا بشیر احمد نگاشته است: زمانی که حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم از این اوضاع آگاه شدند، بیدرنگ یکی از صحابه انصاری خود عبدالله بن رواحه را به همراه 3 صحابی دیگر به سوی خیبر روانه کردند و به آنان تأکید فرمودند که پنهانی بروند و تمام اوضاع را بررسی کرده و هر چه زودتر بازگردند. عبدالله بن رواحه و همراهانش رفتند و به طور مخفیانه تمام اوضاع و احوال را بررسی کرده و پس از تایید صحت این اخبار بازگشتند. در حقیقت عبدالله بن رواحه و همراهانش با چنان زیرکی و هوشیاری عمل کردند که با گشت و گذار در اطراف قلعه‌های خیبر و نزدیک شدن به محل گردهمایی اسیر بن رزام، شخصا از زبان اسیر و یارانش شنیدند که آنها چه تدابیری علیه حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در دست اجرا دارند. در همین ایام شخصی غیر مسلمان به نام خارج ابن حسیل اتفاقاً از سمت خیبر به مدینه آمد و او نیز گزارش عبدالله بن رواحه را تایید نمود و گفت: من اسیر را در حالی ترک کردم که او مشغول گردآوری سپاه و تدارکات خود برای حمله به مدینه بود. پس از این تایید حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم گروهی 30 نفره از یاران خود را تحت فرماندهی عبدالله بن رواحه به سوی خیبر اعزام فرمودند. اگرچه از روایات مشخص نیست که آن حضرت چه دستورالعمل‌هایی به این گروه داده بودند، اما از گفتگویی که میان عبدالله بن رواحه و اسیر بن رزام در خیبر صورت گرفت، چنین برمی آید که مقصود پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این بود که اسیر را به مدینه دعوت کنند و به او به توافقی دست یابند که موجب توقف این آشوب انگیزی و برقراری صلح و امنیت در منطقه گردد. ایشان در این خواسته تا حدی آماده بودند که حتی اگر لازم باشد
اسیر را به عنوان امیر منطقه خیبر به رسمیت بشناسند میپذیرفتند، مشروط بر این که او از آن پس از فتنه انگیزی علیه مسلمانان دست بردارد. هنگامی که گروه عبدالله بن رواحه به خیبر رسید، نخستین اقدامشان گرفتن تعهد امنیت از اسیر بن رزام برای مذاکره بود. این نشان می‌دهد که در آن زمان خطر به حدی افزایش یافته بود که مسلمانان نگران بودند مبادا در حین گفتگو خیانتی از جانب اسیر رخ دهد. اسیر موافقت کرد و گفت چنین نخواهد شد، باشد، پیمان می‌بندم. اما برای حفظ آبروی خود او نیز همین تعهد را از عبدالله بن رواحه گرفت که آنان نیز آسیبی نخواهند رساند. با این حال پیشگام شدن عبدالله بن رواحه در این امر نشان می‌دهد که خطر اصلی از جانب چه کسی بود. به هر حال پس از این توافق عبدالله بن رواحه گفتگو با اسیر را آغاز کرد که خلاصه‌اش این بود: هدف این است که حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم می‌خواهند با شما پیمان صلح و امنیت ببندند تا این جنگ میان ما پایان یابد و بهترین راه برای این کار این است که شما شخصاً به مدینه بیایید و مستقیما با حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم گفتگو کنید. اگر چنین معاهده‌ای منعقد شود، امیدوارم که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم با شما به نیکی رفتار کنند و احتمال دارد که شما را به عنوان رئیس خیبر به رسمیت بشناسند. اسیر که بسیار جاه طلب بود یا شاید نیت دیگری در دل داشت، از این پیشنهاد خوشش آمد و یا دست کم چنین وانمود کرد. اما در این حال بزرگان یهودی خیبر را گرد هم آورد و از آنان مشورت خواست که در مورد این پیشنهاد مسلمانان چه باید کرد. یهودیان که در دشمنی کورکورانه با اسلام غرق شده بودند عموماً با این پیشنهاد مخالفت کردند و برای منصرف کردن اسیر از این تصمیم گفتند ما امید نداریم که محمد شما را به عنوان امیر خیبر به رسمیت بشناسد. ولی اسیر که با اوضاع آشناتر بود بر حرف خود پافشاری کرد و گفت شما نمیدانید که محمد از این جنگ به سطوح آمده و از صمیم قلب میخواهد که به هر طریقی این نبرد پایان یابد. سرانجام اسیر بن رزام برای رفتن به مدینه همراه با گروه عبدالله بن رواحه آماده شد و مانند عبدالله بن رواحه خودش نیز 30 یهودی را همراه خود برد. هنگامی که این دو گروه از خیبر خارج شدند و به مکانی به نام قرقره رسیدند که در فاصله 6 مایلی خیبر قرار داشت، نیت اسیر تغییر کرد یا اگر از ابتدا نیتش پلید بود، باید گفت که زمان آشکار شدن آن فرا رسیده بود. پس او در حین صحبت با زیرکی تمام دستش را به سمت شمشیر یکی از افراد محترم گروه مسلمانان عبدالله بن انیس انصاری دراز کرد. عبدالله فوراً متوجه شد که حال این شخص تغییر کرده است. بلافاصله با مهمیز زدن به شتر خود آن را به جلو راند و سپس به سمت اسیر چرخید و فریاد زد ای دشمن خدا، آیا قصد خیانت به ما را داری؟ عبدالله بن انیس این جمله را 2 بار تکرار کرد، اما اسیر هیچ پاسخی نداد و نه تنها از خود دفاعی نکرد بلکه آماده نبرد بود. این احتمالاً اشاره ای از پیش تعیین شده در میان یهودیان بود که اگر چنین فرصتی پیش آید همگی با هم به مسلمانان حمله کنند. بنابراین درست در همان مکان و در وسط راه شمشیرها میان مسلمانان و یهودیان به کار افتاد و نبرد آغاز شد. اگرچه هر دو گروه از نظر تعداد برابر بودند و یهودیان از قبل از نظر ذهنی آماده بودند، در حالی که مسلمانان کاملا بی‌قصد بودند و هیچ نیتی برای جنگ نداشتند، اما به لطف خداوند اگرچه برخی از مسلمانان زخمی شدند اما هیچ یک از آنان جان خود را از دست نداد. در مقابل تمام یهودیان در حالی که طعم خیانت خود را میچشیدند به خاک افتادند. هنگامی که این گروه از صحابه به مدینه بازگشتند و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را از اوضاع آگاه کردند، ایشان برای سالم بازگشتن مسلمانان شکر خداوند را به جا آوردند و فرمودند قد نجاکم الله من القوم الظالمین، شکر کنید که خداوند شما را از این گروه ستمگر رهایی بخشید.
درباره این واقعه برخی از مورخان مسیحی این اعتراض را مطرح کردند که گویا گروه عبدالله بن رواحه اسیر و دیگران را از خیبر با این نیت بیرون آورده بودند که در راه فرصتی یافته و آنان را به قتل برسانند. اما این اعتراض جز نمونه ناخوشایند از تعصب غربی هیچ حقیقتی ندارد. معترضان به اسلام هر چه در دل دارند بر زبان می آورند، زیرا همانطور که پیشتر بیان شد در تاریخ هیچ مدرکی وجود ندارد که نشان دهد مسلمانان با چنین نیتی به آنجا رفته بودند، بلکه اگر دقت شود صرف نظر از سایر شواهد تنها این سخنان عبدالله بن انی است که گفت ای دشمن خدا، آیا قصد خیانت داری؟ کافی است. و سپس این سخنان پیامبر صلی الله علیه و سلم که فرمودند شکر کنید که خداوند شما را از این گروه ظالم نجات داد، برای اثبات این مطلب کافی است که نیت مسلمانان کاملا پاک و صلح‌آمیز بود و آنچه رخ داد صرفاً نتیجه خیانتی بود که یهودیان طبق عادت خود می‌خواستند علیه مسلمانان انجام دهند. اما خداوند با فضل خود آن را علیه خودشان برگرداند. به هر حال این بود سرانجام این سریه. سپس سریه عمرو بن امیه زمری است که به سوی ابو سفیان رفته بود. ابن هشام، ابن کثیر، طبری و دیگران این سریه را در ذیل وقایع سال 4 هجری پس از واقعه رجیع ذکر کردند. اما ابن سعد این سریه را در ذیل سرایای سال 6 هجری آورده است و زرگانی نیز با ترجیح دیدگاه ابن سعد آن را در ذیل وقایع سال 6 هجری بیان کرده است. حضرت میرزا بشیر احمد نیز در کتاب سیرت خاتم النبیین این سریه را در سال 6 هجری ذکر کرده و در توضیح نوشته است که در مورد تاریخ این سریه میان مورخان اختلاف نظر وجود دارد. ابن هشام و طبری این سریه را در سال 4 هجری ذکر کردند، اما ابن سعد آن را در سال 6 هجری نوشته است. علامه قسطلانی و زرقانی نیز روایت ابن سعد را ترجیح دادند. بنابراین من هم آن را در سال 6 هجری بیان کردم. والله اعلم. بیهقی نیز مفهوم روایت ابن سعد را تایید کرده است، اما از آن زمان دقیق این واقعه مشخص نیست. جزئیات این سریه چنین است که ابو سفیان به چند نفر از قریش گفت آیا در میان شما کسی نیست که محمد را ناگهان به قتل برساند هنگامی که در بازارها رفت و آمد می کند؟ در پی این مردی از بادیه نشینان به خانه ابو سفیان آمد و گفت تو مرا در میان مردم از همه دلیرتر خواهی یافت. چنگ من از همه محکمتر است و من از همه سریعتر می توانم بگریزم. اگر تو مرا یاری کنی من به سوی آنها خواهم رفت تا ناگهان به محمد حمله کنم. خنجری دارم که همچون پر کرکس است، با آن به محمد صلی الله علیه و سلم حمله خواهم کرد. سپس به کاروانی خواهم پیوست و از آن قوم پیشی خواهم گرفت، زیرا من در راه یابی بسیار ماهر هستم. ابو سفیان گفت تو همان همراه ما هستی. پس ابو سفیان به او شتر و توشه‌ای راه داد و گفت کارت را پنهان نگه دار. آن مرد شبانه حرکت کرد و 5 روز به مرکبش راند تا صبح روز 6 به حره رسید. حره به زمین سنگلاخ سیاه گفته می شود و مدینه میان 2 حره قرار داشت، یک حره شرقی و یک حره غربی. به هر حال او به سوی مردم روانه شد و به مدینه رسید. سپس شروع به پرسیدن درباره رسول الله صلی الله علیه و سلم کرد تا اینکه به او نشان داده شد. پس مرکب خود را بست و به سوی رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد. در حالی که ایشان در مسجد بنی عبدالاشهل بودند، هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را دیدند فرمودند قطعاً این مرد قصد فریب دارد. از حالت او متوجه شدند و خداوند متعال میان او و قصدش حائل شد. پس هنگامی که او برای حمله به رسول الله صلی الله علیه و سلم حرکت کرد،
اسید ابن حضیر او را از لبه داخلی ردایش گرفت و کشید. ناگهان خنجر از دستش افتاد و او فریاد زد: خونم، خونم، یعنی مرا ببخشید. او دستگیر شد. حضرت اسید او را از گردن گرفت و سپس رهایش کرد. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به او فرمودند: به من راستش را بگو که تو کی هستی؟ او گفت: من طلب امان می کنم. پیامبر فرمودند: بسیار خوب. او کار خود و آنچه را که ابوسفیان برایش مقرر کرده بود بازگو کرد. سپس رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم او را آزاد کردند و او بر اثر این مهربانی مسلمان شد و گفت: ای محمد صلی الله علیه و آله و سلم، من از مردم نمی ترسیدم، اما وقتی شما را دیدم عقلم از کار افتاد و قلبم ضعیف شد. سپس از قصدی که داشتم آگاه شدم، قصدی که چندین سوارکار برای انجامش تلاش کرده بودند اما هیچ کس موفق نشده بود. دریافتم که شما محافظت می شوید و قطعاً بر حق هستید، یعنی خدای تعالی از شما محافظت می کند و لشکر ابوسفیان لشکر شیطان است. در این هنگام رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم لبخند زدند. سپس آن مرد پس از چند روز اقامت با اجازه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم رفت و پس از آن دیگر خبری از او شنیده نشد. در تاریخ بعداً ذکری از او نیامده است. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم عمرو بن امیه و سلم ابن اسلم را به سوی ابوسفیان ابن حرب فرستادند و فرمودند: اگر او را در حال غفلت یافتید او را به قتل برسانید، زیرا او چنین قصدی داشت. پس راه حل همین است که او را از میان بردارید تا این نزاع پایان یابد. ابن هشام نقل کرده است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم جبار ابن صخر انصاری را همراه عمرو بن امیه فرستاد. پس این دو حرکت کردند تا نزدیک مکه رسیدند و شترانشان را در یکی از دره‌های یأجوج که 8 مایل از مکه فاصله داشت پنهان کردند. سپس شبانه وارد مکه شدند. جبار ابن سلم ابن عمرو گفت: ای کاش طواف خانه خدا را به جا می آوردیم و 2 رکعت نماز می خواندیم. عمرو گفت: این مردم پس از خوردن شام شبانه در حیاط‌هایشان می نشینند. اگر آنها مرا ببینند خواهند شناخت. من در مکه از اسب سفید و سیاه هم مشهورترم، یعنی بسیاری از مردم مرا می شناسند. آنها مرا به خوبی می شناسند. همراه عمرو گفت: هرگز، انشالله ما خواهیم رفت. عمرو نقل کرد: چون او از پذیرفتن سخن من سر باز زد، ما طواف بیت الله را به جا آوردیم و نماز خواندیم. سپس رفتیم. آنگاه میگوید که ما با قصد ابوسفیان بیرون آمدیم تا هدفی را که برای آن آمده بودیم به انجام رسانیم. میگوید: به خدا سوگند ما در مکه راه می رفتیم که ناگهان یکی از اهالی مکه مرا دید و شناخت. ابن سعد نقل کرده است که او معاویه ابن ابوسفیان بود که مرا شناخت. پس معاویه گفت: به خدا سوگند عمرو بن امیه قطعاً برای ایجاد شری آمده است. او به قریش خبر داد و آنها از عمرو هراسان شدند. وقتی قریش با خبر شدند ترسیدند و برای جستجو بیرون آمدند. عمرو میگوید: من به همراهم گفتم که سریع فرار کنیم. پس ما بیرون آمدیم و به سرعت دویدیم تا اینکه از کوهی بالا رفتیم. آنها به جستجوی ما بیرون آمدند، اما چون ما از کوه بالا رفته بودیم از یافتن ما ناامید شدند. پس ما بازگشتیم و وارد غاری در کوه شدیم. شب را در آنجا گذراندیم و سنگ‌هایی برداشته دور خود چیدیم. با طلوع آفتاب مردی از قریش به نزدیکی ما آمد. در آنجا دیدیم که مردی قریشی در حال گشت زدن است. به گفته ابن سعد او عبیدالله ابن مالک بن عبیدالله تیمی بود، اما ابن اسحاق معتقد است که او عثمان بن مالک عبدالله بود. به هر حال میگوید او در حالی که ما درون غار پنهان بودیم سوار بر اسبش اطراف غار ما میگشت.
پس من گفتم اگر او ما را ببیند فریاد خواهد زد و ما را دستگیر کرده و خواهند کشت، یعنی او کافران را فرا خواهد خواند. میگوید من خنجری داشتم که برای ابو سفیان آماده کرده بودم. از غار بیرون آمدم و ضربه‌ای به سینه اش زدم. او فریاد برآورد و اهل مکه صدایش را شنیدند. من به سرعت بازگشتم و به درون غار پناه بردم. مردم شتابان به سوی او دویدند در حالی که او در واپسین لحظات زندگیش بود. از او پرسیدند چه کسی تو را زده است؟ او گفت عمرو بن امیه و سپس مرگ بر او چیره شد و همانجا جان سپرد و نتوانست مخفیگاه ما را فاش کند. در روایت دیگری آمده است که وقتی آن مرد را یافتند دیگر توانی نداشت تا مخفیگاه ما را به مکیان بگوید. عمرو بن امیه نقل می کند به همراه هم گفتم جانت را نجات بده و فرار کن. برو نزد شترت، بر آن سوار شو و برو. پس او رفت. عمرو بن امیه می گوید سپس من هم به راه افتادم تا به زجنان رسیدم. زجنان کوهی بود که در فاصله 1 برید یعنی دروازه مایل از مکه قرار داشت. میگویند سپس به سمت کوهی پناه بردم و وارد غاری شدم. عمرو میگوید بعد از آنجا خارج شدم تا به ارج رسیدم. ارج نیز دره‌ای بین مکه و مدینه بود که کاروانها در آنجا توقف می‌کردند. سپس سوار بر مرکب شدم تا به نقیع رسیدم که جایی در فاصله 2 شب راه از مدینه بود. این مسافت در سیره ابن هشام نوشته شده است. وقتی به این فاصله رسیدم 2 مرد از مشرکان قریش به سمت مدینه می آمدند که قریش آنها را به عنوان جاسوس فرستاده بود تا اوضاع و وقایع را بررسی کنند. به آن 2 گفتم خود را تسلیم من کنید تا اسیرتان کنم. آن 2 امتناع کردند. یکی از آنها را با تیر کشتم و دیگری خود را تسلیم کرد. او را بستم و به مدینه آوردم. اما در واقع ماجرا آنگونه که ذکر شد رخ نداد، بلکه میان آن 2 جنگی در گرفت و تیراندازی متقابل صورت گرفت. به هر حال عمرو بن امیه شروع به بازگو کردن وقایع و احوال خود برای رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نمود و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم می‌خندیدند. سپس پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم برای عمرو بن امیه دعای خیر کردند. درباره این سریه روایات مختلفی وجود دارد. ابن هشام، ابن کثیر و طبری و دیگران این سریه را در سال 4 هجری ذکر کرده و در این زمینه به پایین آوردن جسد حضرت خبیب بن عدی از چوب اشاره کرده‌اند. حضرت خبیب در واقعه رجی اسیر شده و در مکه فروخته شده بود و قریش او را به چوب بسته و به شهادت رسانده بودند. اما ابن سعد در شرح سریه عمرو بن امیه به پایین آوردن جسد از چوب اشاره نکرده است. روایت ابن سعد در این باره بهتر به نظر می رسد، زیرا در کتب ذکر جداگانه ای از اعزام گروهی دیگر برای پایین آوردن جسد حضرت خبیب یافت می شود. زرقانی نیز همین موضع را اتخاذ کرده و در پایان شرح سریه عمرو بن امیه نوشته است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم حضرت زبیر و مقداد را برای پایین آوردن جسد خبیب بن عدی فرستاده بودند. در این باره حضرت میرزا بشیر احمد نیز در کتاب سیرت خاتم النبیین نوشته است که در شرح این سریه عمرو بن امیه ذکری از واقعه پایین آوردن جسد خبیب بن عدی از چوب نشده است. ایشان جزئیات را این گونه نوشتند: شکست خفتبار غزوه احزاب آتش به جان قریش مکه افکنده بود و طبیعتاً این آتش درونی بیشتر نصیب ابو سفیان شده بود که رئیس مکه بود و در جریان احزاب به طور خاص ذلت را چشیده بود. ابو سفیان مدتی در این آتش درونی می سوخت، اما سرانجام کار از تحمل او فراتر رفت و شعله‌های پنهان این آتش شروع به بیرون زدن کردند.
طبیعتاً بیشترین دشمنی کفار و در حقیقت اصل دشمنی آنان با ذات مقدس حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم بود. از این رو ابو سفیان به این فکر افتاد که چون تدابیر و نیرنگ‌های آشکار نتیجه‌ای نداده است، چرا با تدبیر پنهانی به زندگی حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم پایان ندهد. او می‌دانست که در پیرامون پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم محافظت ویژه‌ای وجود ندارد، بلکه گاه ایشان کاملاً بی محافظ این سو و آن سو می رفتند. در کوچه و خیابان‌های شهر رفت و آمد می کردند. روزانه دست کم 5 بار برای نمازهای پنجگانه به مسجد تشریف می آوردند و در سفرها کاملا آزادانه و بی تعارف رفتار می نمودند. چه فرصتی بهتر از این برای یک قاتل اجیر شده می توانست باشد؟ به محض آنکه این فکر به ذهنش خطور کرد، ابو سفیان در نهان شروع به طرح ریزی قطعی برای قتل پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نمود، چون او با عزمی راسخ بر این تصمیم استوار گشت. روزی فرصت یافت و به چند جوان قریشی مورد نظرش گفت: آیا در میان شما دلاوری نیست که به مدینه رود و پنهانی کار محمد را یکسره کند؟ می‌دانید که محمد آشکارا در کوچه و خیابان‌های مدینه تردد می‌کند. این جوانان این پیشنهاد را شنیدند و پذیرفتند. آنان از این اندیشه خوشنود شدند. چند روزی نگذشته بود که جوانی بدوی نزد ابو سفیان آمد و گفت: من پیشنهاد شما را شنیدم و آماده انجام آن هستم. این واقعه همانطور که پیشتر نقل شد توسط حضرت میرزا بشیر احمد نیز روایت شده است. آن جوان افزود: من مردی قویدل و کار آزموده‌ام، با چنگی محکم و حمله‌ای سریع. اگر مرا برای این کار برگزینید و یاریم کنید، آماده‌ام تا با هدف قتل محمد عازم شوم. خنجری دارم که همچون پرهای پنهان کرکس شکاری خواهد بود. به محمد صلی الله علیه و آله و سلم حمله خواهم کرد و سپس گریخته به کاروانی خواهم پیوست و مسلمانان نخواهند توانست مرا دستگیر کنند. همان رویدادی را بازگو می کند که پیشتر عنوان شده بود و وی نیز آن را نگاشته است. سپس افزود که با راه‌های مدینه نیز بسیار آشناست. ابو سفیان گفت: کافی است، تو همان مردی هستی که ما می جستیم. پس از آن ابو سفیان شتری تندرو و توشه راه به او داد و او را روانه کرد و تأکید نمود که این راز را بر کسی فاش نکند. این شخص پس از ترک مکه روزها پنهان می شد و شبها سفر می کرد تا به سوی مدینه روانه شود. در روز ششم به مدینه رسید و در جستجوی حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم مستقیما به مسجد قبیله بنی عبدالاشهر رفت. حضرت در آن زمان تشریف نداشتند، از آنجا که در آن روزها افراد تازه وارد مدام به مدینه می آمدند. هیچ یک از مسلمانان به او مشکوک نشدند، اما به محض اینکه حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم او را دیدند که به سمتشان می آید، به مسجد تشریف بردند و فرمودند: این شخص با نیت بدی آمده است. آن مرد با شنیدن این سخنان با سرعت بیشتری به سمت ایشان حرکت کرد، اما اسید ابن حضیر یکی از بزرگان انصار فوراً به سمت او دوید و او را در آغوش گرفت. در این کشمکش دست اسید به خنجر مخفی آن مرد برخورد کرد و او با وحشت فریاد زد: خونم، خونم. در اینجا جزئیات بیشتری ذکر شده است که اسید نه تنها ردای او را کشید، بلکه تلاش کرد او را محکم بگیرد که در نتیجه خنجر از دستش افتاد. به هر حال آن مرد دوباره فریاد زد: مرا ببخشید. وقتی او را مغلوب کردند، حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم از او پرسیدند: راستش را بگو، تو کیستی و با چه قصدی آمده ای؟ او گفت: اگر جانم را ببخشید همه چیز را خواهم گفت. سپس همانطور که قبلا ذکر شد تمام داستان را تعریف کرد و حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم به او فرمودند:
بسیار خوب، تو را خواهیم بخشید. او به خدمت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم عرض کرد و توضیح داد که ابو سفیان چه پاداش بزرگی به او وعده داده بود. پس از آن این شخص چند روزی در مدینه ماند و سپس با رضایت خاطر مسلمان شد و به حلقه یاران نزدیک پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم پیوست. این توطئه خونین ابو سفیان بیش از پیش ضرورت آگاهی از نیات و مقاصد اهل مکه را آشکار ساخت. بنابراین حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم 2 تن از یاران خود، عمرو بن امیه زمری و سلم بن اسلم را به سوی مکه روانه کردند. با توجه به این توطئه قتل و اقدامات خونین پیشین ابو سفیان، به آنها اجازه دادند که اگر فرصتی یافتند این دشمن جنگی اسلام را از میان بردارند. اما هنگامی که امیه و همراهش به مکه رسیدند، قریش هوشیار شده بودند و این 2 صحابی به سختی توانستند جان خود را نجات داده و به مدینه بازگردند. در راه بازگشت با 2 جاسوس قریش برخورد کردند که سران قریش آنها را برای کسب اطلاعات از تحرکات مسلمانان و احوال پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرستاده بودند. تعجبی نداشت که این تدبیر نیز مقدمه‌ای بر توطئه خونین دیگری از سوی قریش باشد. اما به لطف خداوند امیه و سلمه از جاسوسی آنان آگاه شدند و تصمیم گرفتند به آنها حمله کرده و دستگیرشان کنند. جاسوسان مقاومت کردند و در نتیجه درگیری یکی از آنها کشته شد و دیگری را اسیر کرده و با خود به مدینه بازگرداندند. ادامه این موضوع انشاءالله در آینده بیان خواهد شد. من همواره برای اوضاع پاکستان درخواست دعا می کنم. گاهی اوقات شدت این وضعیت به حدی می رسد که به نظر می آید دولت و مدیریت کشور به بازیچه‌ای در دست روحانیون افراطی تبدیل شده‌اند. پیشتر خبر می رسید که مناره یا محراب مسجدی را تخریب کردند. آنها به این موضوع اعتراض داشتند، اما دیروز در دسکه به بهانه ساخت جاده ابتدا اطلاعیه‌ای فرستادند که این مقدار زمین را تصرف کرده و با بیلدوزر هموار می کنیم. بخش کوچکی از این زمین شامل غسلخانه و دیگر قسمت‌های مسجد می شد. اما هنگامی که با بیلدوزر آمدند، به دستور ملایان کل مسجد را ویران و نابود کردند. این مسجد قدیمی بود و پیش از تقسیم هند ساخته شده بود و احتمالاً حضرت چودری ظفرالله خان آن را بنا کرده بود. به هر حال اکنون وضعیت به این حد رسیده است. تنها خداوند متعال است که می تواند وسیله‌ای برای مجازات سریع آنان فراهم کند و نیرنگ آنها را به خودشان بازگرداند. به همین دلیل احمدی‌ها، به ویژه احمدی‌های پاکستان، به دعاهای بسیار نیاز دارند. به این موضوع توجه کنید. همچنین درباره فلسطین، توافقنامه‌ای که در حال انجام است، گاهی میگویند به سرانجام رسیده و گاهی میگویند نرسیده است. پس از توافقنامه دوباره حوادثی رخ میدهد. برخی افراد بی دلیل ابراز خوشحالی میکنند، اما آنان باید بدانند که به قدرت‌های دجالی نمیتوان اعتماد کرد. آنها چیزی میگویند و کار دیگری انجام میدهند. بنابراین نیازی به این همه خوشبینی نیست. برای آنها نیاز به دعا هست و مسلمانان باید با عقل و خرد تلاش کنند تا حقوق خود را به دست آورند. خداوند متعال به امت مسلمان نیز عقل و خرد عطا کند. اکنون به ذکر چند مرحوم خواهم پرداخت و سپس نماز جنازه غایب آنان را خواهم خواند. اولین ذکر مربوط به جناب شیخ مبارک احمد است که ناظر دیوان صدر انجمن احمدیه در ربوه بودند. ایشان در 11 ژانویه در سن 70 سالگی وفات یافتند. انا لله و انا الیه راجعون. مرحوم موسی و احمدی زاده بودند.
پدر بزرگشان جناب شیخ محمددین در سال 1938 بیعت کرده بود. اصالتاً از کتها ننگل شهر بتاله در منطقه گورداسپور بودند. جناب شیخ مبارک پس از اخذ مدرک کارشناسی و دبیری از سال 1966 تا 1981 یعنی تقریباً 15 سال به عنوان معلم در دبیرستان تعلیم الاسلام خدمت کردند. علاوه بر این پس از ملی شدن مدارس در سال 1973 در برخی مکاتب دیگر نیز به خدمت دولتی و تدریس مشغول شدند. در مجموع 40 سال دوره خدمت ایشان به جماعت بود. در سال 1982 خود را برای وقف به حضور خلیفة المسیح الثالث تقدیم کردند و ایشان وقفشان را پذیرفتند. سپس در همان سال حضرت خلیفة المسیح الرابع رحمه الله تعالی ایشان را در جشن 100 ساله به عنوان معاون وکیل منصوب فرمودند. پس از آن توفیق خدمت به عنوان معاون وکیل المال را یافتند. سپس توفیق خدمت به عنوان معاون ناظر بیت المال صدر انجمن احمدیه را یافتند و پس از آن نیز به عنوان ناظر بیت المال خدمت کردند. بعد از آن برای مدت طولانی به عنوان ناظر دیوان و ناظر ثبت ازدواج به جماعت خدمت کردند. همچنین در سازمان‌های فرعی مانند انصارالله و خدام الاحمدیه در سمت‌های مختلف از جمله قائد و محتمم خدمت کردند. خواهرزاده و داماد ایشان جناب احسان محمود مربی هستند. او میگوید که ایشان همیشه بر اخلاص و وفاداری به خلافت تأکید می‌کردند و به مربیان توصیه می‌کردند که ارتباط خود را حفظ کنند اما در امور مالی دخالت نکنند. در ادامه میگوید که ایشان به نمازها توجه ویژه‌ای داشتند. تا واپسین لحظات زندگی تلاش می‌کردند که نمازها را با حضور در مسجد به جا آورند و همواره در محافل جماعتی و خصوصی بر حفظ پیوند با خلافت تأکید می‌نمودند. پیوسته دعا می‌کردند که فرزندانم را نیز با خلافت پیوند ده. سپس می‌گفتند که من هر موضوعی را به خلیفة المسیح می‌نویسم و چیزی را پنهان نمی‌کنم، حتی اگر اشتباهی رخ دهد آن را می‌نویسم تا اصلاح شود و من از آن بهره‌مند گردم. به فضل خداوند متعال ایشان وقف خود را به نیکی به انجام رساندند. من نیز شاهد بودم و با ایشان همکاری داشتم زمانی که در انجمن بودم. همواره نمونه‌ای بودند از مقدم داشتن دین بر دنیا، ساده زیستی و زندگی بی پیرایه داشتن و وقف خود را کاملا وقف کردن. اغلب چنین بود که پس از بازگشت از سفر به دفتر می رفتند و از گاه دوباره عازم سفر می شدند و همواره کوشششان این بود که فرصت خدمت داشته باشند. گاهی یکی از فرزندانشان پیشنهاد استراحت می داد هنگامی که بیمار می شدند. گفتند که بازنشستگی من تنها با مرگم خواهد بود. کارکنان دفاتر نیز از ایشان بسیار راضی بودند و میگویند که همواره مراقب ما بودند. هر موضوعی را با دقت بررسی می‌کردند و در برآورده کردن آن حتی نیازهای شخصی ما تلاش می‌نمودند. همچنین نوشتند که علاقه وافری به مطالعه داشتند و میگویند من دیدم که در منزل پیوسته مشغول مطالعه بودند و مطالعه ژرفی از کتب و سخنان حضرت مسیح موعود علیه السلام داشتند و فرزندان را نیز به این امر ترغیب می‌کردند. آگاهی گسترده‌ای از قوانین و مقررات جماعت داشتند و از قدرت تصمیم گیری نیز برخوردار بودند. خداوند متعال ایشان را با توانمندی‌های ویژه‌ای برخوردار کرده بود. هنگامی که بازنگری قوانین انجمن صورت پذیرفت، ایشان نیز در کمیته حضور داشتند و نظرات بسیار سنجیده‌ای ارائه می‌دادند. جناب سید داوود احمد بازرس نظارت بیت المال کراچی میگوید 23 سال تحت نظارت شیخ در اداره
نظارت بیت المال خدمت کردم. با شیوهی بسیار محبت آمیز از ما کار می کشیدند. هر جا اشتباهی رخ میداد با متانت توضیح میدادند. در مواردی که کار شایسته ای انجام میدادند تشویق میکردند. هر کارمند دفتر احساس میکرد که پیوندی ویژه با جناب شیخ دارد. به مسائل خانوادگی و کاری هر کارمند توجه خاصی مبذول می داشتند و تا حد مقدور یاری می رساندند. خداوند متعال با ایشان با مغفرت و رحمت رفتار کند. ایشان 6 دختر و 1 پسر و 1 همسر به جا گذاشتند. ذکر خیر دیگر مربوط به مرحوم جناب محمد منیر ادلبی از قطر است که اخیراً در سن 76 سالگی درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. ایشان 3 پسر و 1 دختر دارند که همگی در قطر ساکن هستند. جناب مسلم داروبی میگوید که من و برادرم از طریق ایشان احمدیه را پذیرفتیم. او مبلغی فعال، سخنوری دانشمند و نویسنده‌ای توانا در علوم تبلیغی احمدیه بود. در اوایل سال 1984 بیعت کرد و پس از ملاقات با حضرت خلیفة المسیح الرابع رحمه الله مدت طولانی در لندن اقامت گزید و برخی از برنامه‌های لقا مع العرب و تعدادی برنامه‌های دیگر را نیز ترجمه کرد. ایشان بیش از 10 کتاب تألیف نمودند که 7 جلد از آنها درباره مقالاتی در خصوص تبلیغ جماعت احمدیه است. دیر به جماعت پیوستند اما خدمات ارزنده‌ای انجام دادند. در جماعت سوریه به عنوان دبیر تبلیغ و دبیر تعلیم و تربیت خدمت کردند. 10 نفر از طریق ایشان به جماعت پیوستند. از طریق ایشان احمدیه به روستای مشرب راه یافت. به همین دلیل مخالفان احمدیه 1 بار خودروی ایشان را به آتش کشیدند. به سبب مناظرات و جلسات تبلیغی ایشان به مقامات شکایت شد که در نتیجه آن در سال 1989 به همراه برخی از اهالی روستای مشرب چندین ماه در زندانهای حکومت پیشین محبوس بودند. پس از وخامت اوضاع سوریه به همراه فرزندانشان به قطر مهاجرت کردند. صدر جماعت سوریه آقای وسیم می نویسد چندین کتاب تألیف کردند و اینطور کتابخانه احمدی را غنی ساخت. تعالیم احمدیه را به شیوهی ساده و روشن عنوان می کردند. به واسطه ایشان بسیاری از مردم به احمدیه گرویدند. جناب باسل ادلبی می گوید که ایشان تمام زندگی خود را در خدمت احمدیه گذراندند و عاشق خلافت بودند. برای خلیفة المسیح الرابع از انگلیسی به عربی ترجمه می کردند. ایشان مجاهد احمدیه بودند و زندگی خود را وقف تبلیغ و نشر احمدیه کرده بودند و سبب هدایت بسیاری از احمدیه ها در سوریه شدند. برای تبلیغ به کشورهای مختلف نیز سفر کردند. در سال 2013 به دلیل بحران سوریه به قطر نقل مکان کردند و در آنجا در فیسبوک درباره احمدیه و خلافت می نوشتند و با علاقمندان در ارتباط بودند. ایشان سخنران فصیحی بودند و نگاه عمیقی به دلایل و شواهد صداقت پیام حضرت مسیح موعود علیه السلام از قرآن و سنت داشتند. ایشان همچنین چندین کتاب را در عظمت و دفاع از خلافت از انگلیسی به عربی ترجمه کردند. ایشان وجود، زبان، قلم و زندگی خود را وقف تبلیغ و دفاع از احمدیه کرده بودند. به دلیل موضع خود و ایمان به صداقت پیام حضرت مسیح موعود علیه السلام ایشان مجبور شدند صدمات بسیاری را از سوی خانواده و جامعه دمشق تحمل کنند. آقای نزار اجیر میگوید من از طریق آقای ادلبی با احمدیه آشنا شدم. جناب خالد اعظام کتابی درباره دجال از ایشان به دست آورد. من این کتاب را بسیار پسندیدم و تمام مفاهیم من را تغییر داد. بعد از آن کتاب قتل مرتد و سپس کتابی درباره جنها را خواندم و با ایشان تلفنی تماس گرفتم. سپس من و آقای خالد اعظام بیعت کردیم. وقتی مرحوم مطلع شد بسیار خوشحال شد. دکتر عمران رحمان صدر جماعت قطر میگوید ایشان بسیار فروتن بودند و همیشه ارتباط محکمی با نظام جماعت داشتند. عشق و اطاعت ایشان نسبت به خلافت بسیار فوق‌العاده بود. از طریق امتیه خطبه ها را می شنیدند و سایر برنامه ها را نیز تماشا می کردند و بسیار از آن اظهار رضایت می کردند. در فداکاری مالی همیشه پیشگام بودند.
اطمینان حاصل می کردند که آنهای ایشان از اول از همه پرداخت شوند. چند روز قبل از وفات نیز به من مربی و منشی مالی گفتند که به منزلشان بیاییم و آنه وقف جدید ایشان را دریافت کنیم. به دلیل گزارش‌های نادرست مقامات امنیتی ایشان را احضار کردند، اما سپس آزاد شدند. این موضوع قدیمی است که در سال 1988 در سوریه اتفاق افتاد. همچنین نوشته شده است که ایشان چندین بار به برنامه‌های تلویزیونی سوریه دعوت شدند و در آنجا با علمای برجسته درباره ممنوعیت مجازات مرتد در اسلام بحث کردند. به دلیل این موضع‌گیری تهدیدهای مبنی بر قتل ایشان دریافت شد که برخی از آنان به صورت آنلاین نیز منتشر شدند. ایشان همچنین یک صفحه فیسبوک را اداره می‌کردند که در آن نقل و قول‌هایی از نوشته‌های حضرت مسیح موعود علیه السلام به اشتراک می‌گذاشتند و هم احمدی‌ها و هم غیر احمدی‌ها آن را دنبال می‌کردند. ایشان تمام زندگی خود را تا آخرین نفس با قلم و کلام خویش ثابت قدم سپری کردند. اندیشه اصلی ایشان رساندن پیام حضرت مسیح موعود علیه السلام و گسترش دین حقیقی خداوند در جهان بود. هر کجا فرصتی می‌یافتند از آن برای هدایت، گفتگو به سوی احمدیه و صداقت حضرت مسیح موعود علیه السلام و تبلیغ پیام ایشان بهره می‌بردند. خداوند متعال با ایشان با مغفرت و رحمت رفتار نماید و فرزندانشان را نیز به نیکی بر نیکی‌ها ثابت قدم نگه دارد و درجاتشان را رفعت بخشد. ذکر خیر سوم مربوط به جناب عبدالباری طارق است که مسئول بخش کامپیوتر وقف جدید ربوه بودند. ایشان اخیراً دار فانی را ودا گفتند. انا لله و انا الیه راجعون. جناب صدر وقف جدید نگاشته است که نفوذ احمدیه از طریق جد بزرگوارشان جناب چودری محمدیار ساکن گهتیالیان منطقه سیالکوت صورت پذیرفت. ایشان در سال 1903 از طریق نامه‌ای بیعت کرده و احمدیه را پذیرفتند. پدر بزرگ مرحوم جناب چودری غلام قادر احمدی مادرزاد بودند. ایشان تحصیلات خود را در رشته کارشناسی ارشد علوم کامپیوتر را به اتمام رساندند و سپس در کراچی مشغول به کار گشتند. پس از آن به بیماری سرطان مبتلا شدند و بهبود یافتند، اما سرطان دوباره عود کرد. سپس به حضرت خلیفة المسیح رابع نامه‌ای نوشتند و ایشان برایشان داروی هومیوپاتی فرستادند و توصیه به ادامه درمان هومیوپاتی کردند. همزمان ایشان درخواست وقف نیز کرده بودند که حضرت خلیفة المسیح رابع رحمه الله آن را پذیرفتند و ایشان را به تحریک جدید فرستادند. سپس در وقف جدید منصوب شدند. علاوه بر کامپیوتری کردن سیستم تمام دفاتر در سایر نهادهای جماعت نیز کار زیادی انجام دادند. حتی توفیق یافتند که سیستم بیمارستان احمدی کانو در نیجریه و سیستم بیمارستان احمدیه بنین را نیز کامپیوتری کنند. پزشک کانو نوشته است که وقتی می‌خواستیم سیستم خود را کامپیوتری کنیم هزینه میلیونی داشت و حتی ارزان ترین برآورد هزاران دلار بود، اما ایشان آمدند و یک ماه ماندند و با هزینه بسیار اندک تمام کار ما را انجام دادند. از بازماندگان ایشان مادر، همسر، یک پسر و 5 برادر و خواهر هستند. وقتی وقف کردند پس از بیماری بهبود یافته بودند و عهد کرده بودند که اگر سلامتی خود را بازیابند وقف خواهند کرد. بهبود یافتند و سپس به مدت 21 سال با فداکاری کامل کار کردند. نه روز را دیدند و نه شب را، و چنان نمونه‌ای برای واقفین به جا گذاشتند که شایسته الگو برداری است. در انصارالله مرکزیه نیز به عنوان قائد کار می کردند و در حالی که آماده رفتن به آنجا می شدند دچار حمله قلبی شدند و درگذشتند. صدر انصارالله دکتر سلطان می گوید ایشان وجودی بسیار وفادار به نظام سلسله و خلافت بودند و وقف خود را با وفاداری کامل به انجام رساندند. ایشان تنها در مشغول بودن تمام وقت به خدمت دین احساس خوشحالی می کردند و در ادای مسئولیت احساس آرامش داشتند. کسی به ایشان گفت که شما برای افراد کار می کنید، نرم افزار و غیره می سازید و این همه تلاش می کنید، پس از آنان اجرت بگیرید. ایشان پاسخ دادند من وقف زندگی هستم و پاداش من نزد خداوند است. همانطور که گفتم ایشان الزامات وقف را به خوبی به جا آوردند و به برکات وقف اعتقاد کامل داشتند و تا آخرین نفس عهد کرده بودند که خدمت کنند.
که به آن وفا کردند. خداوند متعال با ایشان با رحمت و مغفرت رفتار فرماید. आपने वक्त के तकाज़ों को बखूबी निभाया, जैसा कि मैंने कहा, और वक्फ की बरक़ात पर कामिल यकीन था, और आखिरी सांस तक खिदमत करने का अहद किया था, जिसे उन्होंने पूरा किया। अल्लाह ताला उनसे रहम और मग़फ़िरत का सलूक फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.